الهج المولى مولا مولا الهج المولى مولا مولا. من میدونم آدمای مذهبی معتقد به انقلاب داریم، تو این صفحات مجازی عضو نیست بره، لااقل صفحه هایی که خوبه رو فالو کنه، لایک کنه، احساس وظیفه نمیکنه بره یه کامنت مثبت بگذاره پای یه پیام خوب که آقا تنها نمونه. من میرم بعضی از صفحات بعضیا رو نگاه میکنم میگم آقا این چه غریبن انقدر، در حالی که من میدونم این آقا میلیون ها نفر علاقه‌مند داره، اگه این آقا رو دشمن بکشه میلیون ها نفر گریه میکنن. پس اینا چرا نیستن اینجا؟ چرا کامنت نمیگذارن؟ چرا حرف نمیزنن؟ آقا ما بیکاریم. بله دیگه، شما اهمیت نمیدید این کارا، بیکار نیستی، اهمیت نمیدید. گاهی از اوقات هم باید به جای تعقیبات نمازش صفحه‌ای رو باز بکنه، صفحات انقلابی رو برداره لایک کنه، فالو کنه، نمیدونم فوروارد کنه. چرا ما اینجوری نیستیم؟ یه حرف بدی زده 10 میلیون نفر برن میگن آقا این اشتباه، درست نیست، این خلاف قرآنه. بگید، موثره. مخصوصا این حرفها در جبهه باطل خیلی مؤثرتره. الخائن خائف، اونی که داره مرض میریزه اون میترسه، اون جا میخوره. سکوت رادیویی چیه این؟ تایید با سکوتتون دارید تایید میکنید جلد دشمنو. من نمیدونم شما چرا با سکوتتون دارید تایید میکنید. افکار عمومی فعال نه منفعل. میفرماید باید سعی کنید وحدت و هماهنگی را به صورتی حفظ نمایید که هر گونه تبلیغات سوء را از بین ببرید.